هرچی به ساعات پایانی روز نزدیک می شدم دلم بیشتر می گرفت. هرچی خودمو به در و دیوار زدم فکرم به جایی قد نمی داد. یه نگاه به دور و برم انداختم و دیدم همدمم زل زده بهم. از نگاهش فهمیدم که میگه دستمو بگیر بریم لب شط. مثل قدیما من واسط میزدم و تو برام میخوندی و صدای موج شط برامون چوپک میزد. یه لحظه نگاهش کردم و کلاهمو گذاشتم قاضی. دیدم ها حق باشه. خیلی وقت دست و دست هم نذاشتیم بریم بیرون کنار اسکله بشینیم. دستشو گرفتم و زدیم بیرون. تو راه همه خاطرات قشنگ مثل یه فیلم قدیمی از جلو چشم رد میشد. رسیدیم سر اسکله، همون جای قدیمیمون. نشستم و اودم و بغل کردم و همین که صداشو در آوردم صدای پای شنیدم که قدم روی اسکله میذاشت. صدای نزدیک و نزدیکتر میشد. حس غریبی داشتم. رومو برگردوندم و دیدم یه سگ له له زنان کنارم ایستاده. نفسم بند اومد. یهو با صدای خنده دلنشینی به خودم اومدم. سرمو که آوردم بالا چشمم به چشم عسلیش افتاد. از خودم بی خود شدم. دیگه نفهمیدم دارم چی میزنم. همینطور که غرق نواختن بودم یاد چشای رعنا افتادم. رعنای ننه سکینه. آخه چه روزایی بود. دست تو دست لب شط کنارم می نشست رو همین اسکله و ما واسه ساز می زدم و او کیف می کرد. با هم می رفتیم تو دنیای خیالمون. هنوز صدا خنده هاش تو گوشم و رنگ چشاش جلو چشامه. همینطور که ادامه می دادم رومو برگردوندم که دوباره به یاد رعنا چشاشو ببینم. چشای عسلیش. برگشتم ولی نه خودش بود.